بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی از فرصتی که در اختیار ما قرار دادید تشکر میکنیم. 13 آبان امسال مردم با برخوردهای بسیار خشن و حتی بی‌سابقه نیروهای نظامی و انتظامی روبرو شدن و حجم نیروهایی که برای مقابله با تظاهرات مردم به کار گرفته شده بود بسیار عظیم بود. به نظرتون چه نتیجه‌ای مورد نظر بوده از این کار و به این نتیجه رسیدن؟ کلاً شما اتفاقاتی که در 13 آبان امسال افتاده و نتایج اون رو چگونه ارزیابی می‌کنید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. 13 آبان واقعا یک حادثه بزرگی امسال برای ملت ما بود با شرکت و نحوه شرکت مردم در خود این خیابان‌ها و این صحنه و نوع برگزاری این مراسم‌هایی که ما اول انقلاب داشتیم به مناسبت روزهایی داشتیم و مراسم‌های گوناگون داشتیم به تدریج به دلیل تکرار زیاد و عدم معاوری و دور شدن از مبدأ و منبع چه بسا انگیزه‌ای که برای اون روزهای برای اون مراسم ما دور شدیم و برای همین فراموش کردیم که کلاً چه فضایی در کشور حاکم بوده و اون ارزش‌های بنیادی که منجر می‌شد به این مراسم و این اتفاقات رو از یاد بردیم. اون چیزی که امروز بعد از تقریبا انتخابات اتفاق میفته این هست که تک تک این روزها چه اونایی که تاریخی هستن چون که متعلق به تاریخ انقلاب اسلامی هستن دوباره بهش یه نگاه جدید میشه و باز تعویل و باز تفسیر میشه که از نظر بسیار مهم. در روز 13 آبان خب 3-4 حادثه بود که اون اطلاعیه گفته شده که مهمترینش همین اشغالدانه جاسوسی بود و گرفتن سفارتخانه آمریکا از طرف دانشجویان خط امام که دلیلشون روشن بود، یعنی مسئله کودتای 28 مرداد و نوع فعالیت‌های که آمریکا در اینجا داشت و در حمایتی از رژیم شاه می‌کرد در کشتارها و در سرکوب مردم و در غارت اقتصادی کشور و یه نمونه‌اش همین خریدای اسلحه وسیع بود که مثلا از آمریکا داشتیم و ایران حضور چند ده هزار مستشار آمریکایی در کشور که اینجا واقعا مثل کشور بخشی از خاک آمریکا نگاه می‌کردن و هر کار خواستن می‌کردن. تمام اینقدر از ذهن مردم انباشته بود و من به ذهنم میاد که اگه جای آمریکا یا انگلستان بود یا روسیه هم بود بازم همین اتفاق می‌افتاد بر ضد روسیه و بر ضد انگلستان. یعنی اصل اینه که توجه بکنیم که در اینجا مردم مخالف دخالت بیگانگان در سرنوشت خودشون هستن و این واکنشی نسبت به این مسئله بود. مثلا بعد از بردن شاه آمریکا و اون جنایتی کرده بود مردم احساس عصبانیت و نارضایی کردند و اون سفارتخانه رو گرفتن. اون حادثه بزرگ وجود بود. خب خود این توجه به این ریشه ها به تدریج در طول سالیان گذشته کمی به تضعیف گراییده بود. من برداشتم اینه که درسته ما در این مدت قطع رابطه داشتیم آمریکا و شاید یه جلوی چشم نسل جدید فعالیت‌های آمریکا در جلوی چشم مردم نبوده و در ذهن جوان ها نیست. ولی اصل قضیه که مردم کشور ما به این بنیادها توجه دارن دوست دارن که یک کشور مستقلی داشته باشن که در اون خارجی‌ها روز نداشته باشن اصل قضیه بود و برای همین اگه بگیم که یه وجه مشترک تمام مثلا ذهنیتی که مردم داشتن برای اومدن به خیابان‌ها میتونست به این مسئله رأی. ولی دخالت‌هایی که در این قضیه صورت گرفت و جدا کردن مردم از همدیگه و محدودیت برای راه سبز و جنبش سبز خب یک وضعیت تازه‌ای به وجود آورد. در بعد اول اون چیزی که در خیابان‌ها دیده می‌شد واقعا یه لشکرکشی عظیم بر علیه مردم. من واقعا در طول تاریخ زندگی کنم می‌شمارم این صحنه ندیده بودم. این همه نیرو هم چیده شده باشه در جاهای حساس. مثلا من داشتم از خانه می‌رسیدم تا برسم فرنگستان شاهد یک آرایش نیروی بسیار متراکمی نیروهای دانشگاه تهران همین خیابان‌های منتهی به خیابان آیت الله طالقانی و
نقاط مرکزی شهر باشه. من همون لحظه که هنوز این به اصطلاح مردم جمع نشده بودن و یا اتفاقاتی نیفتاده بود، به ذهنم اومد که اگر امروز یک نفر هم نیاد به خیابان، بازم یک پیروز برای راه سبز امید هست. نشون میده که دو خوبی هست، یه عظمتی در پشت این قضیه هست، در حالی که اگه واقعا نگاه بکنیم نظام نمیبایست از این مسئله بترسه و کلاً مسیر نباید در یک کشوری که به نام اسلام اداره میشه، به نام انقلاب بزرگی از سر گذرونده، از این مثل راه باشه که با ترسوندن مردم ما کشور رو اداره بکنیم. انقلاب اسلامی اتفاق افتاد که مردم شهامت بده. مردم از انقلاب اسلامی سرشون از روی زمین برداشتن، در چشم جهان ریختن، در خودشون شجاعت ذاتشون رو کشف کردن. این شجاعت هم بود که ما قدرت بود که در دفاع مقدس 8 سال در مقابل همه نگاهات تونستیم بایستیم، از مردم ما ایستادن. خدای شهدای بسیار ما موفق شدیم، 1 میلیمتر از خاک کشورمون تحویل ندادیم و پیروزی‌های بزرگی رو به دست آوردیم. سرمایه بزرگتر از این ما ندیدیم در طول انقلاب. و من اولین چیزی که دارم این هست که برداشت دارم این هست که این آرایش نیرو که جز ایجاد ترس نمیتونه هیچ نوع مفهومی نداشته باشه، این سرمایه عظیمی رو میتونه مورد تهدید قرار بده و این رو هدف قرار بده. در حالی که ما اگر بخوایم یک ملت سرفراز داشته باشیم، یک کشور سرفراز داشته باشیم، پیشرفت داشته باشیم، درست روی این مسئله باید تاکید بکنیم و روی این مسئله باید بایستیم. این همون چیزی که مورد هدف قرار گرفتیم. ولی آیا این حاصل شد این مسئله؟ من به نظر من اینه که حاصل نشد. یعنی بله، یعنی این دخالت‌ها و این هجوم و بعدم اون ضرب شتمایی که بعضی از تصاویر از تو سایت‌ها هست، در جای مختلف پخش شده هست، شوندن این وضعیت شاهدای بیشماری هم درش بوده. خب مردم رو اذیت کرد و خسارت‌های وارد بود و هزینه‌های مردم دادن، ولی مردم نترسید. شما اگه خیابان صحنه خیابان رو ببینید، مردم رو کتک می‌زدن، می‌رفتن اونور خیابان، فرار نمی‌کردن، می‌ایستادن، بازم شعارهای خودشون رو می‌دادن. نتیجه بعدی که از این کار گرفته شد این هست که عصبانیت موجب فراتر رفتن شاید بعضی‌ها از یک شعارهای اصولی است که راه سبز روی ما تاکید داشته است و اون به اصطلاح پایبندی به قانون اساسی و حتی پای قانون اساسی که بدون تنازل و بدون اعمال سلیقه همه اصولش مورد توجه قرار بگیره در کشور اجرا بشه. و ما فکر می‌کنیم که این هم یکی از چیزایی که باید توجه بکنیم و برای همین بسیار ضروری است که دائما دوستای خودمون آشنا بکنیم، میگیم که ما پایبند قانون هستیم، قانون اساسی هستیم و اگر بخوایم یه اجماع قابل توجهی داشته باشیم برای تغییر مطلوب در کشور ما به سمت یه اهداف خوبی که تعریف شده، باید این حداقلی رو بین خودمون حفظ بکنیم و پایبند خود رو به این مسئله نشون بدیم و همچنین باید توجه بکنیم که مردم توجه بکنن که هر چقدر در مقابل خودشون خشونت ببینن، خود اونها اسیر خشونت نباید بشن، اسیر احساساتشون نباید بشن. برای ما ضروری است حفظ عقلانیتمون، حفظ خونسردیمون و حفظ پایبندیمون به اصول، برای این شجاعت ابراز عقایدمون در جامعه امروز. انقلاب شده که ما پایبندی داشته باشیم به این اصول، انقلاب شده که ما شجاعت داشته باشیم، انقلاب شده که ما آزادی رو به عنوان یک اصل، یک خواسته فطری انسان‌ها و ضروری خودمون دائم بخوایم و ما نمیتونیم از این اصول برگردیم و هر هزینه‌ای هم که لازم باشه تحمل میکنیم و تم میدیم، از این مسئله دست برنمی‌داریم. ولی از نظر روشی من فکر میکنم که همون چیزی که تعریف شده با اجماع مردم رسیدیم و این خواست همه مردم کشور ما که مسیر از مسیر راه از به اصطلاح مسالمت آمیز باشه و از مسیرهای غیر خشونت آمیز باشه، این رو نباید از دست بدیم، باید حفظ میکنیم. یعنی خداوند هم کمک خواهد. خیلی متشکرم. در مورد
طرح هدفمند کردن یارانه ها بحث‌های موافق مخالف خیلی زیاد بوده و نگرانی هایی هم در بین برخی از کارشناسان وجود داره. با توجه به تجربیات اجرایی که شما داشتید، نظرتون در مورد نتایج اجرایی طرح چیه؟ هدفمندی یارانه‌ها اسمش اسم مثبتی است. ما یارانه میگیم توش این اصطلاحی که به کار میبرن خود نظر من که هم یارانه رو تایید میکنن که یارانه اجتماع ناپذیره و در ضمن میخوایم که اون هدفمند میکنیم. البته تو استدلال‌هایی که برای یارانه شده همیشه ما رو به بیراه برده. بعضیا اون رو به صورت مطرح کردن که مثل این که هر نوع یارانه‌ای بد هست و زشت هست و مضر هست، در صورتی که اینجور نیست. در همه جهان، در همه اقتصادهای موفق جهان یارانه داده میشه. اصلا اینکه یارانه چگونه داده بشه که مناسب رو در یک کشور داشته باشه. الان خود کشورهای پیشرفته جهان اقتصادی یارانه‌های وسیع رو به شکل‌های مختلف در اقتصاد خودشون دارن و میدن. ما هم از این مسئله جدا نیستیم و برای همین کسایی که با این استدلال که یارانه کلاً بد هست و کلاً باید هست بشه وارد این بحث میشن باید گفت که اشتباه دارن میکنن. مشکلی که در رابطه با این هدفمند کردن یارانه هست به نظر من خود محتوای تعریف داده میشه، موقعیتی است که این در این لایحه داده میشه به مجلس. خود این لایحه‌ای که مجلس داده شده در حقیقت بیشتر این که حذف یارانه‌ها باشه افزایش قیمت بعضی از کالاهای بسیار مهم مورد نیاز مردم و مورد استفاده مردم هست. ما وقتی که نفت فراوان داریم به خاطر امتیازات نسبی که هست در کشور ما این نفت رو به دست بیاریم و در حقیقت پولی هم دولت بابت این نفتی که میفروشه ارزون میفروشه که اندام راجع به قیمت این نفت رو ارزون هست و دیگه من هست خیلی بحث نمیخوام بکنم، ولی به هم مقداری که گفته میشه چون این قیمتی که ما در داخل داریم و قیمت‌های بین‌المللی تفاوت هست رو به چشم یارانه‌ای باشه نگاه کنی که مردم میده به نظر من اشتباهه. نه اینجوری نیست، بلکه در حقیقت این اختلاف قیمتی است که یک کالای داخلی داریم به خاطر امتیازات نسبی که در کشور ما هست نسبت به کالای خارجی هست. اگر با این منطق با مسئله یارانه‌ها هدفمندی یارانه‌ها به صورت این لایحه نگاه کنیم، غایطاً باید به این سمت میل بکنیم که اقتصاد خودمون رو به بالا پایین رفتن قیمت‌های جهانی و وضعیت اقتصاد جهانی پیوند ارگانیک بدیم، خیلی نزدیک ایجاد بکنیم. در چنین حالت این انتظار وجود میاد که خب ما اگر قرار هست که بعد از کالاها، حامل‌های انرژی و بعد از کالاهای اساسی و امثال اینها رو بالا میبریم، آیا بقیه به اصطلاح بخش‌های اقتصادی خودمون رو متأثر از اقتصاد بین‌المللی می‌کنیم، قیمت‌های جهانی می‌کنیم یا نه؟ یکی از دوستای اقتصاددان ما میگفت که آیا میشه این سوال کرد که ما این کارو می‌کنیم، آیا حاضریم که اتومبیلی که در داخل کشور تولید میشه به هم قیمت خارجی بدیم، یا حاضریم حقوق‌ها رو یا حقوق‌های کارگران رو یا به اصطلاح افراد مختلف و کارکنان رو بر اساس قیمت‌های بین‌المللی در مقایسه با قیمت‌هایی که وجود داره میانگین و قیمت‌ها در کشور تنظیم می‌کنیم بدیم. یعنی ما از یک طرف اقتصاد کشور خودمون رو متأثر از قیمت‌های بین‌المللی می‌کنیم، قیمت به اصطلاح نفت در خلیج فارس می‌کنیم و از یک طرف دیگه در بخش‌های مختلف این فاصله‌ها رو حفظ می‌کنیم. فاصله به طور مثال الان 25% سال گذشته نرخ تورم بودی به معنای از دست دادن 1/4 قدرت خرید مردم سرما بود. خب ما ببینیم که میانگین تورم در جهان چقدر بوده، کشورهایی که ما اونها رو فکر می‌کنیم که موفق از نظر اقتصادی و فاصله این قضیه رو آیا میتونه دولت تحمل بکنه به مردم برگردونه، میتونه از این زاویه به مسائل نگاه بکنه و همچنین در مورد بیشتر خدمات و کالاهایی که مردم میده یا به اصطلاح حقوقی که به مردم داده میشه یا تنظیم اقتصادی کارهای مردم که هیچ نوع تناسبی با وضعیت
بیرون از کشور ما نداریم. برای همین یک باره بالا بردن این قیمت‌ها رو به عنوانی که ما حذف یارانه می‌کنیم با 10,000 تومان 20,000 تومان برای هر فرد میتونیم رو جبران بکنیم، یک اشتباه بزرگی است که ما در اینجا انجام میدیم و یقینا اثرش رو زندگی عادی مردم خواهد گذاشت و ضربه تلخی مردم خواهند داشت و ممکنه خدای نکرده پاشیدگی‌هایی از نظر امنیتی، اجتماعی، اقتصادی در کشور ما شاهد باشیم، چه در سطح روستا، چه در سطح زندگی مردم مستضعف جامعه ما، چه در سطح تولید ما مشکلات اساسی در رابطه ممکنه داشته باشیم. من یادمه که اوایل انقلاب وقتی بحث قیمت پایین نفت در داخل کشور میشد، گفته میشد که خب ما از این امتیاز نسبی برای ایجاد رقابت قوی‌تر در سطح جهان و اقتصاد خودمون استفاده بکنیم. خب این یه نگاهی است. البته ما نمیخوایم بگیم که به اصطلاح هیچ نوع سیاست تعدیلی یا هیچ نوع سیاستی در جهت تنظیم هم یارانه‌ها هم مسائل اقتصادی ما نداشته باشیم، ولی تمام اینا میتونه مربوط به یک بسته سیاستی واحدی باشه که از همدیگه جدایی نداره. اخیراً هم خب توی صحبت‌ها گفته شده ما وقتی که عامل‌های انرژی رو در کشور بالا می‌بریم، اثرش رو زندگی مردم روی سفره عادی مردم عادی، روی هزینه‌های بهداشت درمانیشون، هزینه‌های آموزششون برای فرزندانشون، باید اونها رو ارزیابی بکنیم ببینیم آیا مقدمات لازمه برای اینکه مردم کمتر تأثیر بپذیرن از این سیاست‌ها انجام دادیم یا نه. صرفاً با پخش پول و درآمد ناشی از این سیاست‌هایی که ما میگیم بین مردم ما نمیتونیم برای مشکلات قرار پیدا بکنیم. یقینا نرخ تورم بالا تمام به اصطلاح فایده این نوع برنامه‌ها رو از بین خواهد برد و ما رو وضعیت خطرناکی رو خواهد کرد. اضافه بر اون چیزی که بنده رو نگران میکنه نبود یک برنامه جامع همراه با نظارت دقیق مجلس این قضیه است. دولت تلاش بسیار کرده است که درآمد حاصل از بالا بردن قیمت‌های نفت و حاملات انرژی که من اسم یارانه نمیذارم به این نام برم واقعا از اونها رو به نوعی به صورت کلی در اختیار بگیره و در یه سرپرست‌های بسیار کلی اونها رو در اختیار داشته باشه و اونها رو هزینه بکنه. من احساس میکنم که این مسئله منجر به یک آشفتگی و فساد گسترده‌ای در جامعه خواهد بود. الان ما می‌بینیم که به اصطلاح خود دولت و کسایی که در اجرا هستن یه حالت بی‌طرف و یه حالت به اصطلاح نگاه جامعه‌نگر نسبت به منافع کلی کشور ندارن. کافیه که ببینن اونایی که مجری هستن با یه دستگاه اختلاف داشته باشن و وظایفشون رو در مقابل اونها انجام ندن که نمونه مترو هست، تعهداتی که دولت داشته که جزء ضرورت اصلی برای بالا بردن قیمت بنزین هست که ما بالاخره این وسایل رفت آمد عمومی رو متروها رو تقویت بکنیم. ولی به دلیل اختلافی که هست، اختلاف سیاسی هست، اختلاف هر چی سلیقه‌ای هست، ما ناظرین هستیم که ما چند سال رو از دست دادیم. همانا تهران با مشکلات بسیار مردم تهران با مشکلات بسیار زیادی رو کردیم. در سطح ملی وجود داره. کافیه که ما اینجوری حس کردیم که دولت به یه کار یه بخش خوب باشه به یه بخش بد باشه، می‌بینید که پول یه قسمتی میره یه قسمتی نمیره و خود برنامه‌ریزی در کشور درست به این معناست که این سلیقه‌های شخصی رو که گاهی به صورت اغراق‌آمیز و گاهی به صورت مغالطه‌ای موجود داره کنترل بکنه. برای همین از اولین دوره‌های داشتن مجلس در کشور از دوران مشروطیت ما شاهدی بودیم که یکی از مهمترین وظایف مجالس کنترل بودجه کشور بوده و ضابطه‌بندی کردن هزینه‌های درآمدها و هزینه‌های دولت بوده. در جمهوری اسلامی و در قانون اساسی جمهوری اسلامی هم به این مسئله توجه بیش از سابق انجام شد. الان ما حسی که داریم این هست که تلاش زیادی میشه که این بودجه از نظارت دقیق مجلس دور بمونه. نتیجه این خواهد شد که اعمال سلیقه‌های شخصی خواهد بود، اختلاف‌های زیاد خواهد بود. ما هنوز حساب‌های به اصطلاح صندوق ذخیره ارزی رو در مردم در جریان این مسئله نیستن و شفافیت لازم در این رابطه نبودی که
چطور اون صندوق به اصطلاح هزینه‌های اضافه ازش شده و خلاف مقررات و قوانین. هنوز مردم اطلاع ندارن که نزدیک 300 میلیارد دلار درآمد نفتی در 4 سال دولت نهم چگونه هزینه شده، در کجا هزینه شده، درست هزینه شده یا نتایجش چی بوده. و هنوز برای مردم محل سوالی که الزاماتی که دولت داشتی در رابطه برنامه 4 که بایستی قیمت‌ها رو در هر سال به طور متوازنی بالا بره و یک تمهیداتی برای اینکه اثرگذاری نداشته باشه در زندگی عادی مردم، ما رو انجام نداده که یک باره به این طرح کشیده شده. برای همین بنده کلاً نسبت به این لایحه و بدبین هستم، به این طرح بدبین هستم. البته برای کمتر شدن هزینه مردم من نگاه میکنم که مجلس باید مقاومت بکنه، حداقل نظارت خودش رو بر هزینه‌ها به نظر من تثبیت باید بکنه که ما مواجه با این مسئله نشیم که از این موضوع برای حامی پروری در کشور یا تزریق این پول در یک بخش‌های ویژه و به صورت سلیقه‌ای ناظرش نباشیم و خسارت زیادی نبینیم. و برای همین یکی از موارد بسیار مهمی است که هم مردم ما هم همین کسانی که در کار هستند در مجلس و امثال اینها باید حساس باشن. یه مسئله کوچیکی موضوع نیست. خیلی متشکرم از لطف شما.